انقلابی که بخواهد موفق شود دو چهره را باید داشته باشد، چهره خون و چهره پیام. از خون نترسد، از مجاهدت نترسد. امروز هم مثلا در فضای کشور ما جریان‌های سیاسی زیادی شکل گرفتند، می‌خواهند در برابر هر گونه ستم مبارزه کنند، اما وقت پای جبهه به میان میآید، وقت پای رزق و خطر به میان میآید، اینها اهل خطر نیستند. انقلاب نیاز به خون دارد، انقلاب نیاز به جسارت دارد، انقلاب نیاز به جرأت و ریسک‌پذیری دارد. انقلاب نیاز دارد که حتی خاندانت را باید به اسارت بدهی. این روزه کسایی که شعار میدهند که ما میخواهیم در برابر نظام غاصب مبارزه کنیم، آیا حاضرن از مال و منالشان بگذرند؟ چهره خون و از همه مهمتر چهره پیام. کسانی که امروز به عنوان اپوزیسیون فعالیت میکنند کدام پیام را طراحی کردند؟ برای آینده افغانستان چه میخواهند؟ هر زبان یک حرف، هر آدرس یک حرف، هر جریان سیاسی یک حرف. نه، انقلاب و قیام روش خاص خود را دارد. پیام باید واضح باشد. و از قدم امام حسین چقدر پیامش را در یک خطبه بسیار بلند برای همه ارائه کرد. وانگهی این پیام هم باید در جهان پخش شود و هم باید برای نسل‌های بعدی منتقل شود. ما مثلا شما در تاریخ عدالت‌خواهی مردم ما در افغانستان یک دفعه مطالعه کنید، خونه‌های زیادی در راستای تحقق عدالت و استقرار ارزش‌های مدنی و بشری اتفاق افتاد، اما در انتقال آن به نسل‌های بعدی ما خیلی موفق نبودیم. اگر شما همین کتاب سراج التواریخ فیض محمد کاتب را بردارین از تاریخ، دیگه ما هیچی نداریم. شما از کجا میگین امیر عبدالرحمن این همه ظلم کرد؟ شما تنها یک همین روایت فیض محمد کاتب را بردارین، تاریخ عدالت‌خواهی ما از محتوا خالی می شود. غرب کابل به عنوان یک فصل نو و طلایی در تاریخ مردم ما به عنوان پیروانش چقدر موفق بودیم که همین پیام عدالت خواهانه را به شکل درستش در کشورهای دیگر منتقل کنیم. خیلی آزادی خواهان در عالم هست که منتظر شنیدن این گونه پیام است، اما ما توانستیم. رهبر شهید در مورد خون، در مورد چهره خون قیامش هیچ کوتاهی نکرد، اما وارثان مزاری برای انتقال این پیام و برای تاریخی کردن این پیام چقدر موفق بودند. بیاییم برای یک بار هم که شده مرز کنیم، گذشته خود را با یک تفکر انتقادی و بحث بگیریم. من از کردم انقلاب تنها با شهادت و خون دادن و محرومیت به نتیجه نمیرسد. باید پیام واضح داشته باشد، استراتژی و خط مشی واضح داشته باشد. وانگهی این پیام باید به گوش تمام جهانیان برسد و این پیام باید به نسل‌های بعدی منتقل شود. این است راز جاودانگی انقلاب مقدس امام حسین که بدون شک انقلابش همیشه و برای همه انقلاب‌های آزار بخش درس، سرمشق و الگو خواهد بود. لحظه به لحظه مسافرت امام حسین از مدینه به مکه، از مکه
و کوفه و جریان اتفاقهایی که تا روز عاشورا افتاد همه میتواند برای ما درس باشد و امام حسین هدفش این بود که این پیام را جاودانه تاریخ بسازد. یکی از اون صحنه ها که میخواهم به عنوان ذکر مصیبت ما هم باشد، موضوع شهادت کوچکترین سرباز امام حسین علی اصغر است. شاید امام حسین علیه السلام تعمد دارد که در این روز میزان شقاوت آل ابوسفیان را برای همه تاریخ و جهان اثبات کند. بالاخره جوانان بنی هاشم رفتن، یکی به دنبال دیگری به شهادت رسیدند. بالاخره با منطق جنگ اگر گپ بزنیم، جنگ است. بالاخره به خصوص مدل جنگ‌های صدر اسلام چندین جنگ‌های دیگه هم که اتفاق افتاد تقریبا به همین شیوه بود، به شکل بسیار خشن. اما معمولا در تمام جنگ‌های آن زمان مانند علی اصغر یک طفل شیرخوار با اون شقاوت به شهادت نرسیده بود. لذا امام حسین این طفل شیرخوار را از دست مادرش میگیرد، میآورد طرف میدان. این ستاره روشنگر شب را بر روی دستانش بلند میکند، صدا میزند: اگر من با شما رقیبم، اگر ابوالفضل با شما رقیب است، اگر علی اکبر و جوانان بنی هاشم با شما دشمنی دارد، این طفل در هیچ دین و آیینی با هیچ کس دشمنی ندارد. عزیزان، امروزه هم در جنگ ها حتی جنگ یک منطق دارد. جنگ که جنگ است هم قانون دارد. مثلا به همین خاطر بعضی ها به عنوان جنایتکار جنگی معرفی می شود، به خاطر اینکه قانون جنگ را مراعات نکرده است. یکی از قوانین جنگ این است که به اهل و عیال طرف مقابل نباید به اصطلاح متعرض اونها شود و همچنین به اطفال و کودکان خردسال نباید آسیب رسانده شود. اما در روز عاشورا این اتفاق افتاد و با این کارش امام حسین با یک شیوه دیگر حقانیت قیامش را و انتقال او را به دوش جهانیان و در طول تاریخ اثبات کرد. علی اصغر در بالای دست ابا عبدالله علیه السلام است. یک زمان تیری شعبه حرمله ملعون می آید، گوش تا گوش علی را جدا می کند. ببینیم اینجا یک صحنه بسیار زیبا است. امام نگاه می کند، می بینند این طفل و این نوزاد گوش تا گوشش بریده شده، تمام بدنش غرق در خون است. یک دست را می برد زیر گلوی علی اصغر، مقداری از خون را جمع می کند و این خون را بر صورتش می مالد. بار دیگر مقداری از این خون را جمع می کند و این را به سوی آسمان می پاشد: خدایا این آخرین قربانی حسین را به درگاهت قبول کن. امی وضعیت را حضرت زینب هم تکرار می کند. زینب هم وقتی می آید بالای بدن تکه تکه شده امام حسین برادرش، اولین کاری که می کند این است که او را در بغل می گیرد، زجه می کند، ناله می کند، گلویش را می بوسد، دلش آرام نمی گیرد، سرانجام رو می کند به طرف آسمان: خدایا این قربانی را از خاندان بنی هاشم قبول کن. اینها همه اوج عظمت و الگو بودن قیام امام حسین است. الا لعنت الله علی القوم الظالمین و سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. صلوات. تمام تقدیر و تشکر را داریم
استاد بزرگوار ما جناب دکتر آذری سعادت که با پایاناتشان پایانات زیبایشان همینان را به فیض رساندند. شخصیت امام حسین علیه السلام در نگاه قائد اعظم محمد علی جناح بنیانگذار کشور جمهوری اسلامی پاکستان، هیچ نمونه از شجاعت بهتر از آن که امام حسین از لحاظ فداکاری نشان داد در عالم پیدا نمی شود و عقیده من تمام مسلمانان باید از قرنش که این شهید که خود را در سرزمین عراق قربانی کرد پیروی نماید. قائد اعظم محمد علی جناح بنیانگذار جمهوری اسلامی پاکستان. همکنون توجه شما حاضرین در مجلس را در سخنرانی حجت الاسلام و المسلمین حاج آقای واحدی جلب می‌نمایم الی آمدن ایشان در جایگاه. صلوات بر محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي الأعظم ونتيجة العالم بشير رحمته ونذير نعمته سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرضين روح وأرواح العالمين الإكرام مخدمهم فداه. أما بعد، عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسکینة النجاة. دوستان خیلی زیادی التماس دعا دارند. شاید مریض دارند، مشکلات دارند، حوائجی دارند. خدای متعال با روی سرور و سالار شهیدان حاجت اون برادران و خواهرانی که التماس دعا کردند و حاجت همه شما عزیزان را برآورده فرماید و مشکلات همه را رفع بفرماید. صلوات ختم کنید. از حضور همه شما عزیزان، شخصیت‌های دینی، اساتید بزرگوار، نوازنده معززین، مهمانان عزیز، سپاسگزاری دارم از بیانات ارزشمند و علمی شخصیت فرهیخته و اندیشمند جناب دکتر سعادت بهره بردیم و استفاده کردیم. من هم در لحظه کوتاهی که فرصت برایم هست بحث شب گذشته‌ام را
تأکید می‌نماید. چند شب پیش عرض کردم در مورد درس‌ها و دستاوردها و عبرت‌های عاشورا موضوعاتی را با شما شریک می‌کنم. شب گذشته بحث ما در مسئله غفلت رسیده بود. عرض کردم یکی از دستاوردهای انقلابی سراسر شکوهمند کربلا غفلت زدایی بود یا بیدار کردن غفلت زدگان جهان اسلام. خوشبختانه امروز دو سه تا از برادران فرهیخته و دوستان ما دو مسئله را با من پیام گذاشته بودند و من سپاسگزاری دارم. موضوع اول این بود که یک مقدار آهسته صحبت کنید. نمیدانم منظورش این بود که پخش صحبت شود یا آرام و تیز گپ بزنم، من نمیدانم. به هر صورت آهسته صحبت کنید. موضوع دوم را پیشنهاد کرده بودند که وقتی شما از درس‌ها و دستاوردهای کربلا و عاشورا صحبت می‌کنید، آیا اینها به درد جامعه امروز و به درد نسل جوان ما می‌خورد یا نه؟ انصافاً خیلی خوشحال شدم برای که اول اینها صحبت‌های ریخته و شکسته ما را گوش می‌دهند و تحقیق می‌کنند. مسئله دوم این که انتقادها یا تذکراتی برای ما دارند و ما بسیار خوشحال میشیم. من همین شب اما رویش صحبتم را نخواهم آهسته صحبت کنم و در قسمت تأثیرگذاری این درس‌ها و این دستاوردهای کربلا در شب‌های گذشته هم عرض کردم. سه تا مسئله را در شب‌های گذشته عرض کردم. یکی توکل، یکی مسئله رضا و تسلیم، یکی هم مسئله عمل به تکلیف که همه اینها دستاوردها و درس‌های کربلاست و هر کدام در زندگی شخصی و فردی مردم ما و شما و همه مسلمان‌ها تطبیق می‌شود و همه نیاز به توکل هم دارند، به رضا و تسلیم و عمل به تکلیف که من دیگه در مورد اینها تکراراً مزاحم شما نمی‌شوم. یکی از دستاوردهای کربلا غفلت زدایی هست. برای اولین بار عرض کردم در آیات زیادی از قرآن و عبارت غفلت اشارات شده است و در آیات قرآن شدیداً مسلمانان را از این عمل نهی کرده است و نکوهش کرده است و معنا و مفهوم غفلت را عرض کردم و این شک تکراراً چون در این موضوع صحبت میکنم مفهوم وسیع و گسترده دارد. درک شرایط زمانی و مکانی، فهمیدن مصالح و منافع چه در گذشته چه در حال و چه در آینده زندگی و پند گرفتن از حوادثهای تلخ و شیرین زندگی را مفهوم غفلت شامل می شود. بی‌خبری از هر کدام اینها در زیر چتر غفلت می آید. اگر ما از زمان و شرایطی که در اون زمان زندگی می کنیم چیزی را نفهمیم، اگر از عواقب زندگیمون چیزی را نمیدانیم و اگر از حوادثهایی که هر روز و شب و ماه و سال برای ما به وجود می آید پند و عبرت نمیگیریم،
ما در زمره غافلین یا غفلت زدگان خواهیم بود. این معنای وسیع غفلت. خب عرض کردم وجود مقدس حسین بن علی علیه السلام بعد از جد و پدر و برادرش و بعد از همه انبیا و رسولان تاریخ وظیفه‌شان دیدارسازی انسان هاست، مخصوصاً اون انسان هایی که فطرتاً یا در جهان فطری و در عالم فطری با خدایشان تعهد و پیمان بسته کرده‌اند که بنده خدا باشند و خدا را پرستش کنند و اما از پرستش خدا بیرون آمدند، به پرستش بت رو آوردند، چه اون بت‌ها قدرت باشند، مال و ثروت باشند یا سایر مسائل دیگر. و عرض کردم اولین کسی که در اون شرایط از غفلت بیرون شد حور بن یزید ریاحی و از مدینه تا عراق چندین افراد دیگری که اگرچند از نظر شمارش اندک بودند اما از نظر تأثیرگذاری در تاریخ به اندازه پهنای جهان بشریت تأثیرگذاری در تاریخ داشتند. و همین گونه زمانی که قضیه کربلا ختم شد، امام حسین و اصحابش تکلیفش را عمل کردند و در ظهر عاشورا با غسل خون و دیدار معبود شتافتند. پیام آوران کربلا به بیدار سازی غفلت زدگان تاریخ اسلام کمر بسته کردند و توسط فریادهای سازنده و رسای گلوی زینب کبرا که چون پدرش امیر بیان و علی بن ابی طالب علیه السلام در بازار کوفه و شام سخنرانی می‌کرد، مردم از خواب بیدار شدند و از غفلت بیرون شدند و گروه‌های مختلفی از این عمل و کردهشان که با نوه پیامبر اسلام همراهی نداشتن پشیمان شدند و در صدد خونخواهی سار الله و خون خدا دست به کمر زدند و به انقلاب شروع کردند و اون انقلاب‌ها و قیامه‌های مختلفی بود. حالا دو تا مسئله را از قرآن کریم عرض بکنم. هر نوع انسان در اصل بی‌توجهی به تعالیم دین، بی‌توجهی به تمام منافع و مصالح خودش غافل شد، غفلت آثار بسیار بدی روی حس و درک انسان بر جا می‌گذارد و سلامت فکر و اندیشه انسان را به تدریج از بین میبرد. اینجاست که خدای متعال در قرآن عظیم شأن میفرماید ولقد ذرأنا لجهنم کثیرا من الجن والانس، ما بسیار از انسانها و جنیات را برای جهنم آماده کردند. اونها چه خصوصیاتی دارند که به جهنم میروند؟ بعد تشریح میکند خصوصیات اونها. لهم قلوب لا یفقهون بها، قلب دارند وقت سینه‌اش را بشکافید و باز کنید قلب دارد که خون را به بدن پمپ میکند و اما
این قلب از درک واقعیت‌ها ساکت میشه، منجمد میشه. این قلب حقیقت را، واقعیت را درک نمیتواند. ولهم اعین لا یبصرون بها، چشم دارند اما نمیبینند. در ظاهر راه را میبینند، سیاهی را میبینند، روشنایی را میبینند، پرده ها را میبینند، تصاویر را میبینند، تلویزیون را میبینند، انسان ها و همه چیزها را میبینند، اما هر آنچه که حق است او را نمیبینند. این چشم ها از دیدن حقایق کور میشن. ولهم آذان لا یسمعون بها، گوش دارد، موسیقی را میشنود، صداهای دیگر را میشنود، همه موضوعات دیگر را میشنود، اما صدای حق را نمیشنود، صدای قرآن را نمیشنود، صدای فطرت را نمیشنود. این است که اینها اولئک کالانعام، این مردم با این خصوصیت مثل انعام است، مثل چهارپایان هست. چهارپایان هم قلب دارد اما حقیقت را نمیدانند. چشم دارند، با چشمش خورش را میبیند، آب را میبیند، علف را میبیند، اما حقیقت را نمیبیند. گوش دارد، با این گوش هیچ صدای حقیقت و ندای فطرت را نمیشنود. پس این مردم و این طایفه کالانعام، مثل چهار پایان هستند. بعد هم قرآن در اینجا اکتفا نکرده است، فراتر می رود. بل هم اضل، این گونه از مردم که چشم و گوش و قلبش و همه اعضا و جوارحش هیچ چیزی را از حقیقت نمیدانند، از حیوانات هم پست‌تر هستند. اولئک هم الغافلون، این مردم که اینها اونهایی هستند که غفلت زدگان هست. پس در کربلا ما می‌بینیم انسان‌ها چشم دارند، یزید را هم می‌بینند، امام حسین را هم می‌بینند، اما این چشم تشخیص ندارد حسین کیه، یزید کیه، کوفیان چی می‌کنند، حسین ابن علی چی می‌کند. گوش دارند، حسین ابن علی میگه من برای اصلاح امت آمدم. حسین ابن علی میگه ان السنة قد امیتت و البدعة قد احدثت. مردم دنیا، سنت پیغمبر مرده، بدعت ها زنده شده است، اما او گوشه ها این سخن حسین ابن علی را درک نمی‌کنند، نمی‌فهمند. خلق در کربلا زیاد است. 30,000 انسان‌های پابدان و مسلح اون زمان در مقابل امام حسین ایستادند، همش قلب دارد، اما این قلب درک ندارد، تشخیص ندارد، شناخت ندارد. اولئک هم الغافلون. امام حسین آمده که با خونش، با انقلابش این پرده های غفلت را پاره کند، غفلت زدایی کند، گوشه ها را برایش بصیرت بدهد، خلقه های مردم را برایش آگاهی بدهد و برای گوشه های مردم گوش شنوا درست کند. پس برادر عزیزی که شما بگید آیا این دستاورده های کربلا به درد ما و جوانهای ما میخورد؟ من عرض میکنم چرا نمیخورد. بیایید ما امروز در شرایطی که قرار داریم خودمان را در این ترازو و میزان قرار بدهیم. گوشه های ما چه مقدار امروز صداهای حقیقت را میشنود؟ امروز گوشه های ما چه مقدار صدای مظلومین که زیر شکنجه ها هستند شنیده است؟ چه مقدار گوشه های ما و فریاد گرسنگانی که امروز در گریه ها و کوچه های ما
گشنه میخوادم گوشه های ما به دهکار صدای اونهاست. کدام ثروتمند و غیر ثروتمند که نان خوردن دارد گوشش صدای را شنیده است که در پهلوی خانه‌اش کسی نان ندارد، غذا ندارد؟ شنیده است؟ شاید خیلی کم باشه. کجای اون چشمه‌هایی که امروز در جامعه ما، در اجتماعات ما، در مهمانی‌های ما، در محافل ما، در تشکیلات و تجمعات ما تمام مسائل را ببینم؟ مگر ما شما هر روز تجی، انحراف، بدبختی، مشکلات، فساد، دروغ، خیانت همه را با چشم خود نمی‌بینیم؟ کی درک کرده است؟ کی اعتراض کرده به فضای خطرناک جامعه امروز؟ مگر قلب تکینده هست امروز که تمام مسائل مردم ما را درک کرده باشند؟ چقدر ناهنجاری، چقدر مشکلات، چقدر فقر، چقدر سرگردانی، چقدر سردرگمی و بی‌سرنوشتی در میان جوانان ما، نونهالان ما، مردم ما وجود دارد. چقدر قلوب ما همه ما را درک کرده است. این است که غفلت زدایی ما مثلا دقیقاً امروز برای ما و شما مورد دارد. اگر در کربلا میخواهید رو اصل شوید، پرده های غفلت رو از زندگی بردارید، بصیرت به وجود بیاورید، به خود مراجعه کنید، به سرنوشت خود مراجعه کنید، به آینده خود نگاه کنید، به فرزندان خود توجه کنید، به وضعیت رقتبار اجتماعی من توجه بکنید، به مصالحه های گزاف و اصرافه های خطرناکی که امروز در میان مردم ما و شما هر روز رایج شده است توجه کنید. اینا درسی از کربلایه. حسین ابن علی و عبارت بسیار کوتاه در کربلا آمده که همه انسان بسازد، بخواهیم همه ما و شما آدم شویم. آخر انسانیت و آدمیت فقط این نیست که روی دو پا را برویم. آدم شدن مسئولیت دارد، انسان شدن مسئولیت دارد. هر قدر یک نفر انسان‌تر هست دردمندتر هست. هر قدر یک نفر درجه آدمیت بالا رفت او مشکلات فکریش بیشتر میشه. چرا؟ هر روز در جامعه درد احساس میکنه، هر روز در جامعه مشکل میبینه، هر روز در صدر اصلاح جامعه هست. پس ما چکار کنیم؟ عزاداری میکنیم. ما میخواییم در این چشمه پاک و زرار اهل بیت خود را تغییر کنیم، خلوب سیاه و افکارهای خسته و رنگیده و جامعه بسته من را باز کنیم، از تردیت من بیرون شویم، به جمع پیوندیم، جامعه را بسازیم، خانواده را بسازیم، اجتماع ما را راهنمایی کنیم، درد همدیگر را مداوا کنیم. درست گفتم تنها عزاداری امام حسین گریه نیست، تنها عشق نیست، ولی متاسفانه ما و شما از شعور کربلا استفاده نمی کنیم. تنها بسیده کردیم به شعور کربلا. شعور ارزشمند است. چی بسا دسته های سینه زنی است که تغییر در مغز و مفکوره و اندیشه و احساسات مردم ایجاد می کند، لرزه اندام کس وجود می آورد. وقتی یک انسان دسته های سینه زنی رو می بیند که از طفل 5 ساله تا 70 ساله به سینه میزنن، ماتم میگیرن، آدم رو لرزه میگیره. چی خبر است؟
عاشورا رسیده است، همه لرزه میکنند. این تاثیرگذار است، سینه زنی ارزش دارد، ماتم گرفتن ارزش دارد. اما برادران عزیز، قبل از همه اینها ما شما به فرهنگ عاشورا، به شعور عاشورا، به پیام‌های عاشورا، به عبرت‌های عاشورا، به دستاوردهای عاشورا داریم. جامعه ما ماراماری از مشکلات است. باید توجه کنیم، این مسائل و این 10 شب را بهانه بگیریم برای اصلاح خود و جامعه خود. صلوات سکینه. پس یکی از وظیفه عاشورا و عزادار امام حسین غفلت زدایی است. درست بگو برادر ما که آیا این سخنرانی ها و این دستاوردها چی نقش به جامعه ما جوانان دارد؟ من عرض کردم شاید زبان ما و بیان ما خیلی ضعیف باشد، تحریف نتوانم. همین توان من بود که عرض کردم غفلت زدایی در جامعه ما ضرورت است. نکنه یک زمان ما و شما در زمره این آیه قرآن قرار بگیریم که اولئک هم الغافلون. من عرض کردم خدای متعال در قرآن 2 مصداق یا 3 مصداق برای غفلت زدگان معرفی کرده است. مصداق اول اینه که با گوشه هایشان چیزی را نمیشنوند. امروز شما به جامعه ما مراجعه کنید، ما چگونه گوشه های رو داریم و در تمام صحنه‌های خطرناک مردم ما شما مراجعه کنید. هر روز از فضای اجتماعی ما میشنویم چقدر گوش ما و شما بدهکاره. مصداق دوم میگه چشم دارند اما نمیبینند، ظواهر را میبینند حقیقت را نمیبینند. یا قرآن میفرماید اگر غفلت بر شما مستولی شد، این است که هر چی را میبینید ظاهر میبینید، واقعیت را نمیبینید. یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا، اینها فقط ظاهر دنیا را میبینند و هم عن الاخرة هم غافلون، فقط همین روزگار دنیا را میبینند. از آخرت، از سرنوشت ناروشن مردم ما و از سرنوشت مبهم زندگی و عمرمون هیچ چیزی را نمیفهمند. پس اینه که برادر و خواهر، جوانان و نهان عزیز، کوشش کنیم که غفلت را، خواب را از خانه‌مان، از اجتماعمان، از خودمان برطرف کنیم و این دستاورد کربلا را به زندگیمان تطبیق کنیم. مشکلات علیه اجتماعی در مردم ما و شما هست. خیلی از دوستان ما، خیلی از روشنفکران و اندیشمندان ما از خرافاتی که در جامعه ما هست، از رواج‌های مختلفی که در جامعه ما هست اعتراض دارند. به علما، به کسانی که به نحو در منابر و تقایا سخنرانی دارند جدا تقاضا میکنند که صحبت بکنیم. ما هم تصمیم گرفتیم صحبت میکنیم مورد به مورد، و اما نمیشه که یک مسئله، یک اجتماع را در یک شب همه مسائلش را مطرح کنیم، امکان ندارد. پس فرصت برای ما بدید که هر شب یک مشکل را و یک مسئله را با هم در میان بگذاریم. و این شب بحثم معراضم در همین یا ختم عرض کردم که این مسئله مهم است. امام حسین علیه السلام وظیفش آگاه ساختن انسان‌هایی است که فطرتش نمرده است، چراغ فطرتش روشن هست، اما از او استفاده نمیتواند. عرضم تمام و
ذکر مصیبت بسیار خلاصه و مختصر. یکی از شخصیت‌هایی که هرگاه نام حسین بن علی گرفته شود در کنار نام حسین، نام او حتما هست و هرگاه نام از قیام و انقلاب واقعی کربلا گرفته می شود، نام او در کنارش هست. او نام زینب کبرا، دختر بزرگوار علی و فاطمه سلام الله علیهما است. امشب برای تسلی قلب مقدس بیبی زینب سلام الله علیها روزی بسیار مختصری را عرض کنم. برادران و عزاداران، روز عاشورا در کربلا روز بسیار خطرناکی بود. شما قیام کربلا را در پیش چشم خود مجسم میکنید و ما اون لحظه بیشتر این قیام عاشورا در قلبم مجسم شد که بدنهای قطعه و پاره پاره دانش آموزان لیسه سید الشهدا را به چشم من دیدم. و لحظه که کبوتران سرخبار اون مکتب در میان آمبولانس نه، در میان موترهای خوب نه، در میان ریکشاهایی که او بدنهای دختران جا تازه به ثمر رسیده خون فوران میکرد، دست و پایش قطعه و بریده در میان این ریکشاها و آمبولانسها به سوی شفاخانه ها میرفت. تجسم عملی کربلا در ذهن میرسید. خدا شاهد است در اون جاده‌ای که در همکاری میخواستم بکنم استاد شده بودم، اونجا گریستم هم برای اون شهدای مظلومی که به جرم درس خواندن کشته شدن و هم به اون شهدای عزیزی که در صحنه عاشورا با پرهای پرخون به چه صحنه خطرناک به خود غلطیدن. این رو وقت مجسم کنیم، اون لحظه ای رسید که هیچ کسی از اصحاب امام حسین باقی نمانده است. برادر رشیدش شهید شد، جوان رشیدش شهید شد، برادرزاده ها، برادران، اصحاب، یاوران همه شهید شد. یک زمان خواهر عزیزش، خواهر بسیار گرامیش زینب سلام الله علیها، کسی که در کنار برادر ایستاده است، دید برادر تنهاست. دو تا فرزند عزیز داره زینب. روزی که از مدینه حرکت کرد، عبدالله برایش گفت زینب اگر دید که حسین برادر غریب و تنها شد، فرزندانم را باید قربانی کنی. زینب هر دو فرزندش را آورد به خدمت برادر، مؤدبانه ایستاد شد. برادر جان، دو تا سرباز از زینب باقی مانده است، اینها را اجازه میدان بده. آقا سوال کرد آیا از پدرش اجازه گرفته اید؟ عرض کرد بله. فرمود نه خواهرم، شما سهم کلانی در کربلا دارید. به هر حال اجازه داد و فرزندان عزیز زینب به میدان رفت. خود را معرفی کردند و هر دو در صحنه خطرناک به شهادت رسید. برادران و عزاداران، هر شهید را که امام حسین علیه السلام از قتلگاه به خیمگاه می آورد، وجود مقدس زینب سلام الله علیها به استقبال شهدا می رفت. اما این بار که شهدای عزیزی که فرزندان زینب سلام الله علیهاست، آقا وقتی از میدان میخواهد به خیمگاه بیاورد، خواهرش زینب از خیمه بیرون نشد، برای فرزندانش به استقبال نیامد. دید چون زینب به دشت
کربلا به کس و یاور حسینش از جفا کرد بهر یاریش آن ممتحن هر دو نور دیده را در کفن. آقا جنازه خواهرزاده را به سوی خیمگان، اما خواهر زینب چنان مؤدب است از خیمه بیرون نیامد. چرا؟ برای اینکه اگر زینب بیاید برادرش زینب به سوی خواهر ببیند چه جوابی برای خواهر بدهد، خواهرش خجالت زده نشود. آقای عبدالله جنازه‌های فرزندان بیبی زینب را در کنار خیمه‌گاه گذاشت. زینب آمد کنار فرزندانش، صدا می‌زد نور دیدگاه زینب، شما دست آورد زینب هستید. اگر روز محشر مادرم زهرا سوال کند زینب در کنار فرزند تشنه من حسین چی قربانی دادی؟ من این دو جنازه فرزندم را شاهد آوردم. من عبدی کنم یا ابا عبدالله، این مردم هم منقاده شهدای شما و جوری دوستی با خاندان شما خیلی شهید دادن. هیچ خواهی از مردم ما نیست که شهید نداشته باشم. با خدا جز این مردم چیزی نیست جز محبت اهل بیت. در مکتب‌ها، در کورس‌ها، در جای مختلف فرزندان ما نونارای ما قطعه شدن، به خون نلکیدن تمام تشکیل قلب‌های کباب شده والدینش عزاداری حسین و زینب است. کمال تقدیر و تشکر را دارم از جناب بزرگ اسلام المسلمین استاد وحیدی عزیز که به بیانات ارزشمندشان همه واجبها مستفیض و مستفید ساختند. برای سلامتی ایشان و حاضرین در مجلس صلوات بلند عنایت فرمایید. برای اینکه خسته نشده باشید و ما یک نکته بسیار کوتاهی را می‌خوانم. من همه شما عزیزان و بزرگواران خصوصا جوانان عزیز صمیمانه تقاضا می‌کنم که مرا در پیش خواهید همراهی کنید. صلوات دیگری را بلندتر عنایت فرمایید. وای امان از دل زینب، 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 سینه از غصه لبالب، وای امان از دل زینب، وای امان از دل زینب، وای امان از دل زینب، وای امان از دل زینب. روی لیلاله پر دیده، روی لیلاله پر دیده، غصه
زمین گیرش کرد، آتشی کینه زمین گیرش کرد. دشمن زندگیش سیرش کرد، دشمن زندگیش سیرش کرد. آشنا با غل و زنجیرش کرد، آشنا با غل و زنجیرش کرد. وایمان از دل زینب، وایمان از دل زینب. در سلام و سالار شهیدان حسین بن علی صلوات. اکنون توجه شما عزاداران و سوداواران حسینی را در سخنرانی استاد بزرگوار ما جناب حضرت الاسلام و المسلمین حضرت آقای جعفری سیدزاده بگوییم تا آمدن ایشان در جایگاه صلوات بر محمد و آل محمد. جهت تبلیغ طاعات و عبادات و مسائل‌ها صلوات بر محمد و آل محمد بلند تقدیم کنید. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين الطاهرين المعصومين المكرمين سيما بقية الله في الأراضين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. اجماعاً صلوات بفرمایید. از صحبت‌های بسیار ارزشمند برادر عزیز و گرامی و دوست گرامی ما جناب آقای دکتر سعادت و شخصیت‌های تحقیق‌طلب و اندیشمند ماست بهره‌های کافی را بردیم و همچنان از صحبت‌های عالمانه برادر بزرگوار ما جناب حجت الاسلام و المسلمین حاج آقای استاد واحدی بهره‌های کافی را بردیم. بنده به اندازه که وقت به من اجازه می‌دهد می‌خواهم بحثی بیشتر را پی بگیرم. چنانچه قبلا عرض شد که بنده در نظر داشتم در رابطه با موضوع دیگری صحبت نمایم، ولکن شرایط به گونه‌ای رقم خورد که وارد فاز این بحث از بحث‌های تاریخی بشویم. بحث در رابطه با هویت هزاره‌ها بود و اینکه مردم هزاره از چه زمان تشیع اختیار کردند و در راه تشیع
و در راستای اهداف والای تشیع چه هزینه‌ها و چه خدمات را انجام داده است. این که عرض می‌کنم هزاره، منظور هزاره فرهنگی است، از حالی که در هزارستان زندگی می‌کنند، رویش هزارگی دارند و با این فرهنگ و عنعنات و رسوماتی که مردم ما زندگی می‌کنند این فرهنگ را پذیرفتند. مسئله صرفاً مسئله خونی نیست، بلکه مسئله فرهنگی هست. یک دغدغه‌ای که در درون نسل نو، به خصوص نسل نو تحصیل کرده وجود دارد، این است که چرا تاریخ هزاره‌ها اینقدر گنگ و مبهم هست و چرا در ارتباط با تاریخ هزاره منابع مکتوب وجود ندارد. فرهیختگان زیادی در جلسه ما هستند، استادان بزرگوار هستند، مدیر محترم لیسه مولانا و شخصیت‌های دیگری که ما در درون مجلس مشاهده می‌کنیم. در ارتباط با منبع هزاره شناسی، امروز ما وقتی که با نسل نو مواجه می‌شویم، بیشتر منابع خارجی را مورد استناد قرار می‌دهند. آیا سوال این است، آیا منابع خارجی که فعلا در دسترس وجود دارد و یا احیانا در دسترس وجود ندارد و هنوز ترجمه نشده‌اند به صورت اولیه باقی هست، چه اندازه می‌تواند برای شناسایی هزاره‌ها و برای معرفی این قوم از اهمیت و جایگاه علمی برخوردار باشند. بنده سخنرانی نادر علی هزاره رئیس تنظیم را در یوتیوب گوش دادم که انسان بسیار با درک و فهمیده هست. تمام استناداتش به منابع خارجی بود. منابع خارجی دو گونه هست. یک منابع هست که به صورت سفرنامه، خاطره از گذشته‌های دور، از اون زمانی که بانیان در اوج عظمت خود بود، در اوج بلندایی خود بود، در اوج پیشرفت خود بود، از اونجا عبور کردند و یا کسانی که از جاده ابریشم عبور می‌کردند خاطرات می‌نوشتند و این خاطرات به زبان‌های مختلف بودند، به زبان چینی بودند، به زبان‌های دیگر بودند. اینها از نظر ارتباط و از نظر سندیت بسیار یک منبع محکم، منبع قوی و منبع قابل قبول هست. ما اگر دسترسی به چنین منابع داشته باشیم بسیار مهم است، بسیار ارزشمند است، چون اونها بدون غرض، بدون سیاست ورزی و بدون اهداف خاص منطقه را مشاهده کردن، مردمان را دیده، چشمدید خود را در قالب خاطره و یا سفرنامه منتشر کردن. اما یک مجموعه از خارجی‌های دیگر هستند که اینها یا مستبشر بودند، مستشار بودند، شرقشناسان بودند و یا کسانی بودند که از طرف دولت‌ها مأموریت داشتند که در داخل قلمرو هزارجات یا خراسان اون روز تحقیقات را انجام بدهند. این بخش دوم و این مجموعه دوم معمولاً از خط عبدالعزیز به بعد کارهایشان را شروع کردند، برخلاف اون دیگران بسیار از طریق
فعالیت میکردن. قطعا این آدم‌های وارد هزاره‌دار میشد با دولت وجود داشت هماهنگی انجام میداد، افراد از دولت به عنوان راهنما همراه اینها میشد، اینها را ذهنیت میداد، منابع ساخته و پرداخته خود دولت را در اختیار اینها قرار میدادند و مشوره میدادند، ذهنیت میدادند. لذاست که منابعی که اگر تحت این فضا و تحت این شرایط چاپ و نشر شده باشد، ما نمیتوانیم 100% اونها را بپذیریم. ممکن است بخش‌های از واقعیت در درون این کتاب‌ها وجود داشته باشد، ولی اصل اون سیاستی که پشت پرده بودن و در هماهنگی و در همنوایی با دولت افغانستان صورت گرفتن، یقینا نمیتواند عملی قابل قبول باشد. به خصوص نظریات بسیار گوناگون و متفاوتی که در رابطه با پیشینه هزاره‌ها بیان کردند. واژه هزاره بار اول توسط ابوالفضل دکنی نویسنده درباریان مغولین مطرح شد. قبل از اون واژه هزاره هست، اما به معنای دیگر هست. این که یک واژه بر کلیت هزاره‌ها اطلاق شود، از اون به بعد رایج شد و این را ربط دادن به هزاره چنگیز، چون یک بخش از نیروهای چنگیزخان 1000 نفری بود و ما هزاره میگفتن، 100 نفری را سده میگفتن، 20 نفری را تومان میگفتن و ترتیباتی داشتن. دیگران در این صدد شدن که تا با این واژه‌ها ریشه تاریخی مردم هزاره را زیر سوال ببرند. لذاست که اگر ما با اقوام و توایفی که در درون هزاره وجود دارد حرکت کنیم، تا اعماق تاریخ می‌توانیم پیش برویم. اما با کلمه هزاره ما تا یک مقدار را می‌توانیم پیش برویم، اما بیشتر از اون نمی‌توانیم برویم. علتش این است که روی این واژه بسیار دستکاری صورت گرفت، بسیار اغراض اعمال شد و بسیار اهداف در اینجا تطبیق و پلان‌گذاری شد. شما صلوات کنید. ما خدمت دوستان عرض کردیم مردم هزاره طبق روایت تاریخ‌های معتبر، تاریخ طبری، معجم البلدان، تاریخ سیستان و بسیار تواریخ دیگر در سال 36 هجری با تشرف در بیت امام علی مسلمان شد که بحث‌ها را ما مفصل مطرح کردیم. این یکی از افتخارات مردم هزاره و مردم غور. افتخار دومش این بود که خاندان ائمه و امام علی را لعنت نکردند. افتخار سومش این بود که انتقام خون ابا عبدالله حسین علیه السلام را همین مردم گرفتند. همین مردم هزاره انتقام خون ابا عبدالله حسین علیه السلام را از بنی امیه گرفتند. در رابطه با غوریان بحث‌های زیادی هست. این یک واقعیت مسلم تاریخی هست که غوریان مذهب شیعه را اختیار کردند، با هزارجان و غربستان رابطه بسیار حسنه داشتند، مردم ما تابع اونها بودند. حاکمیت هزارجان رو زمان در غور بودند. امیر فولاد غوری یک از سپهسالاران غور بودند و بسیار از شخصیت‌های دیگر. اما این که تاجیک‌ها ادعا دارد که تاجیک از پشتون‌ها ادعا دارد که پشتون هست، دلایل قناعت بخشی ندارند. پشتون‌ها میگویند غوریا
هشتم هست. چرا؟ به خاطر که یک هیئت اونجا رفته بود که خواست با صاحبور و گوریان گفتگو کنند، حرف اونها را متوجه نشد، نیاز به ترجمان پیدا کرد. ترجمان آمد، حرف اونها را ترجمه کرد، بعد اونها متوجه شد. لذا میگن زبان ما حتما مشهور داره که ما متوجه نشدیم. اما واقعیت این است که زبان هزارگی امروزی به مقدار با فارسی و زبان‌های گویش رسمی و کتبی خاطی شدن، با گویش قدیمی بسیار تفاوت کردند. در قدیم هزارها بسیار هزارگی غلیظ صحبت می‌کردند. اگر یک نفر فارسی زبانی که لفظ کلم صحبت می‌کردن یقینا معنی‌ها را نمی‌فهمیدند. لذا بود که نیاز بودند یک کس پیدا می‌کرد تصویر اینها باشند و ریزکاری‌های حرف‌های اینها را بفهمد و به دیگران منتقل کنند. امروز که ما در تذکره افغانستان می‌بینیم شکوفه‌های قطار شده به سمت منار جام نور در حرکت است، برگرفته از همین اندیشه هست که غوریان مشهور بودند ما به سمت اصل خود برمیگردیم. اونها همچون داستان را در کتاب خزانه ساختند. اما قضیه تاجک ما مشخص است. ما اگر در درون مردم هرات برویم و مدت با اونها همنشین شویم، رفیق شویم، راز خود را با ما در میان بگذارد، اکثریت مردم هرات تاجک نیستند. یا خود را ایماق میگویند، یا خود را فیروزکوهی میگویند، یا خود را جمشیدی میگویند، یا خود را تیمنی میگویند، که تمام این اقوام در زمان درویش علی خان به درگیری هرات تحت فرماندهی همین درویش علی خان قرار داشتند. اینها به یک نحو رابطه و تعلق با مردم هزاره در اون زمان داشته است. اگر بخش‌های دیگری از این قوم را هم در نظر بگیریم، بخش‌های زیادش از مردم هزاره هست که امروز کم کم مسئله هویت‌خواهی و هویت‌جویی در درون اونها هم زنده شده است. اما به دلیلی که ما متشدد هستیم، ما پراکنده هستیم، رهبری سیاسی مقتدر در رأس ما قرار ندارند، لذاست که با احتیاط آمد می‌دارند. یک عده‌شان هم بی‌سوادند، متعصب مذهبی. بیشتر این اندیشه در درون نسل تحصیل کرده اونها وجود آمده است که ما هویت واقعی ما این است. چرا هویت خود را کتمان کنیم و پنهان کنیم؟ لذاست که اگر ما در درون قوم تاجک وارد شویم و یک تحقیق میدانی گسترده انجام بدهیم، تعداد قلیلی از مردم با عنوان تاجک باقی خواهد ماند. اکثریت وابسته به اقوام دیگر هستند که به دلایل سیاسی چون رقابت با پشتونها داشتند، در واقع پشتونها حزم نمی‌شدند، در زیر پرچم قوم تاجک قرار گرفتند و خود را تاجک گفتند، به مرور تذکره تاجک گرفتند و اینک که باثبات شدند، دوباره کم کم با اون هویت اصلی خود برمیگردند. گرچند وقت بسیار کم مانده، این که هزاره‌ها انتقام خون ابا عبدالله حسین علیه السلام را گرفت، به طور فشرده بخوام عرض کنم. یک کس به نام ابوالمسلم خراسانی البته در آمریکا با اون تردیدهای در تاریخ وجود دارد که انگیزش واقعا چه بود، اما در کنار او یک نامدار، یک پهلوان، یک جوانمرد به قول شهید ابوذر یک تشکلاه از دیار او به نام امیر فولاد پوری همراه شد و بخش زیادی از مردم خراسان را همراه خود کرد تا بنی امیه را منقرض نماید. شعارشان الرضا من آل محمد بود. الرضا من آل محمد. و پس بنابراین اونها در سده اول هجری قمری زندگی می‌کردند. چطور صفوی‌ها با ایشون مشیع شدند؟ چطور قاجاران با ایشون مشیع شدند؟
اون زمان اونها شعار الرضا آل محمد را سر می‌دادند. شعار اصلیش همین بود. با همین شعار حرکت کردند. میگویند مردمانی که می‌رفتند موهایشان برگردنشان بود، ظروف داشتند و ریش. عبدالحی حبیبی وقتی که این مسئله را در کتابش منتقل کردن، ریش را به ریش انبوه تبدیل کردن. گفته مردمانی بودن که ظروف داشتن و ریش انبوه. ریش انبوه در منبع انبعیه وجود ندارد. فقط ریش، مقدار ریش داشتن و موهایشان برگردنشان بودن. بسیار شجاع بودن، بسیار بلاور بودن، بسیار قهرمان بودن. اینها رفتن در شام، بنی امیه را منقرض کردند، از بین بردن، حاکمیت بنی امیه را مزمحل کردند با اون شهامت و بلاوری که داشتند. لذا آمدن سراغ امام صادق علیه السلام، چون دوره امام صادق بود. امام صادق خلافت را به هر دلیلی که در نزدشان بود نپذیرفت. لذا بنی عباس گفتند که ما از خاندان ائمه هستیم، از خاندان پیامبر هستیم، عموزاده اینها هستیم. اگر امام صادق قبول نمی‌کند ما حاضر هستیم این مسئولیت را به عهده بگیریم. لذا امیر فولاد دوری و ابو مسلم خراسانی مسئولیت حکومتداری را و بنی عباس واگذار کردند. ابوالعباس سفاح اولین خلیفه عباسی بود که به قدرت رسید. لذا بود که در اون زمان هنوز بنی عباس پایگاه‌هایشان مستحکم نشده بود، بنی امیه منقرض شده بود. فشار از روی امام صادق علیه السلام برداشته شده بود. امام صادق دست به یک تحول علمی زد با استفاده از این فرصت و شاگردان فراوان را تربیت کرد. ما امروز امام صادق را رئیس مذهب جعفری می‌گوییم. حرفی درست نیست. رئیس مذهب جعفری پیغمبر بزرگوار اسلام است، امام علی است، امام حسن است، امام حسین است، دوازده امام است. همه اینها رئیس مذهب جعفری هست. ولی اون کاری را که امام صادق علیه السلام انجام داد این بود که معارف اهل بیت و فقه اهل بیت را توسعه داد، گسترش داد و امروز ما بیشترین حدیث را از حضرت امام صادق علیه السلام داره. وقتی بنده 3 دقیقه بیشتر باقی نمانده، بحث‌ها زیاد است و در رابطه با تاریخچه مزار و اون حرمی که در اونجا هست می‌خواستم مطالب را به عرض برسانم که امشب نمی‌رسیم. ما در همین جا بسنده می‌کنیم. انشاءالله در شب‌های آینده این بحث‌ها را پیگیری می‌کنیم. گرچه ناخواسته وارد این بحث‌ها شدیم، ولی فکر کنم که بحث‌های مفیدی باشد. بحث‌های در رابطه با هویت و هویت هزاره‌ها یک بحث‌های اساسی است. متوسط بشویم به خاندان ائمه وقتی که تمام یاران ابا عبدالله حسین علیه السلام به شهادت رسیدند. اولین کسی که از بنی هاشم خدمت حضرت امام حسین علیه السلام شرفیاب شد علی اکبر پسر نازدانه آن حضرت بود. علی اکبر آمد خدمت بابا عرض کرد بابا جان اجازه میدان رفتن مرحمت فرمایید. امام حسین بدون تعلل به او اجازه میدان رفتن داد. اما وقتی که علی اکبر به طرف میدان حرکت می‌کرد دست خود را بالا کرد به طرف آسمان گفت پروردگارا شاهد باش که شبیه ترین مخلوقات تو را خلقن و خلقن نسبت به پیامبرت در راه تو میفرستم و این قربانی را از ما قبول کن. اما پدر هست دلش به حال علی اکبر میسوخت، بسیار با حسرت از پشت فرزندش نگاه میکرد. وقتی که علی اکبر از انزال ناپدید شد
امام حسین علیه السلام در گوشه نشست، زانوی هم در بغل گرفته و تکیه‌های دور و دراز فرو رفت. علی اکبر وقتی که نزدیک سپاه دشمن رسید، چون شباهت خیلی زیاده به پیامبر بزرگوار اسلام داشت، همه‌ای در بین کوفیان افتاد. گفتند که رسول الله در جنگ ما آمده است. کسی گفت که شبیه خط رسول ماه مشرقین است، نه مصطفاست علی اکبر حسین است. دلاوران سپاه وقت کوشش و جنگ است، دگر نمانده کسی کار بر حسین هنگ است. علی اکبر با شهامت عددی وارد میدان شد، اون چنان رسید به جنگ نمایانی از انتشار داد که تعداد زیادی از کوفیان را به درنگ واصل کرد. اما یک دو تنها دریای آن سپاه انبوه سر از جان طاقت نیاورد. بدن رهیبش خونین شده بود، یکی با سنگ میزد، یکی با شمشیر میزد، یکی با نیزه میزد، یکی با کمان تیر پرتاب میکرد. بدن حضرت علی اکبر انقدر شده بود، این گونه بود که از روی اسب به زمین قرار گرفت. لذا مورخین می‌نویسند بدن علی اکبر حسین ارباش شده بود، یعنی خلقت نودختلخت شده بود. ابا عبدالله حسین علیه السلام خود را بر بالین فرزندش رساند، سر فرزند را در بغل گرفت، اما می‌خواست فرزندش را بردارند به خیمه‌گاه ببرند. از هر طرف دست می‌زد، طرفی دیگر بدن علی اکبر بر زمین می‌ماند، اما سر از جا با صدای بلند فریاد زد: جوانان بنی هاشم بیایید، علی را بر در خیمه سازید. یا حامد محمد یا حاجب حق علی یا خاتم السماوات والارض بحق فاطمه یا محسن بحق الحسن یا قدیم الانسان بحق حسین علیه السلام و قسمت المعصومین من ذریة الحسین. پروردگارا روح مطهر و منور ابا عبدالله حسین علیه السلام و سایر شهدای کربلا را از این مجلس خشنود بگردان. پروردگارا ما عزاداران کافی ابا عبدالله حسین علیه السلام قرار بده. پروردگارا ابا عبدالله حسین علیه السلام را در قیامت شفیع ما قرار بده. الها ما را با معارف حقه اهل آشنا بفرما. پروردگارا جوانان ما را سینه میزنند، سینهشان را در آتش جهنم مسوزان. پروردگارا جوانان عزیز ما را شافی جوانیشان را به زمین هم نگردان. پروردگارا پیران ما را ایمانشان را کامل فرما. پروردگارا گذشتگان ما را به دشت و بیاموز. پروردگارا مسافرین ما را سفرش را به خبر فرما. پروردگارا بیماران را شفای عاجل و کامل عنایت بفرما. پروردگارا حاجتمندان ما را حاجتشان را از دار و شفای ابا عبدالله حسین علیه السلام و از عاشورای حسینی برآورده بگردان. الهی هر چه خواستم و هر چه نخواستم از الله فی سبیل همه ما آگاهی حاجات مشروعه همگی ما را برآورده با خیر بگردان. در رحمتک یا ارحم الراحمین جهت شادی روح مطهر ابا عبدالله حسین علیه السلام، سایر شهدای کربلا
علی اکبر جوان نازدانه ابا عبدالله الحسین، آمرزش اموات این جمع، اموات مؤمنات، اموات مخلصین دعا و تعجیل در ظهور و فرج آقا امام زمان. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص ومع الصلوات.